اتوماتیک سازی عملیات اتوکد با پایتون. همونطوری که میدونین یکی از کاربردهای پایتون بحث اتومیشنه. ما میتونیم یک سری از فعالیت‌هایی که خودمون انجام میدیم رو به صورت اتوماتیک بسپاریم که پایتون برامون انجام بده. توی این پروژه ما یک سری عملیات اتوکد رو به کمک پایتون به صورت اتوماتیک انجام خواهیم داد. همونطوری که میدونید اتوکد یک نرم افزار ترسیمیه برای بچه‌های معماری، عمران، مکانیک و خیلی از رشته‌ها استفاده میشه. پیشنهاد میکنم در ادامه مسیر با من همراه باشید. هسته اصلی این پروژه فریمورک کیوی هست. کلمه کیوی ممکنه شما رو یاد یک خوردنی خوشمزه بندازه، میوه کیوی، ولی خب این از نظر املایی با WI هست و اون چیزی که مد نظر ماه و یک فریمورک داخل زبان پایتون به حساب میاد با V و Y. برای اطلاعات بیشتر میتونیم وارد وبسایت خود کیوی بشیم به آدرس kiwi.org. یک فریمورک اوپن سورس پایتونی داریم که شما میتونین ازش برای ساخت اپلیکیشن های خودتون استفاده کنید و ظاهر گرافیکیشون یا همون GUI Graphic User Interface رو باهاش بسازید. منظور از GUI هر آن چیزیه که ما در ظاهر یک اپلیکیشن میبینیم، مجموعه دکمه ها و بقیه مواردی که وجود داره. موضوع بعدی بحث کراس پلتفرم بودن کیوی هست. این به این معنیه که شما اپی که داخل کیوی میسازید میتونید همزمان خروجی روی ویندوز، لینوکس، iOS، macOS و اندروید و حتی راسپبری پای داشته باشید. یعنی شما با یک بار کد زدن امکان براتون هست تا خروجی‌های مختلف داشته باشین. فرضاً اینجا خروجی ویندوز، macOS و اندروید و iOS می‌بینید که جداگانه توضیحاتش داده شده. فقط بچه‌ها این توضیح رو بهتون بدم، وقتی که یک چیزی کراس پلتفرم میشه، یعنی تقریبا روی خیلی از سیستم عامل‌ها میشه ازش استفاده کرد، ضعفی که به وجود میاد اینه که طبیعتاً تو هیچ کدومش خیلی حرفه‌ای نیست. برای ظاهرهای گرافیکی خیلی ساده میتونین از این استفاده کنین، ولی برای هر کدوم از این سیستم عامل‌ها اگر به دنبال اپلیکیشنی با ظاهر گرافیکی بسیار پیچیده هستین، میبایست از ابزار و زبان‌های دیگه استفاده کنین. ولی ما تو پروژه‌مون چون یک ظاهر بسیار ساده داریم و خیلی درگیر ظاهر UI مون نیستیم، از همین کیوی میتونیم استفاده کنیم و برای ما نتیجه بسیار خوبی رو داره. خب در کنار کیوی ما یک چیز دیگه داریم به اسم کیوی MD که اون رو هم اگر که وارد وبسایتش بشیم میبینیم که بحث متریال دیزاین رو اضافه کرده، یعنی همون کیویه و متریال دیزاین هم بهش اضافه شده. میبینید که نمونه کارهای خیلی خوبی برای موبایل باهاش ساخته شده و سورس کد هاش رو در اختیار شما قرار میده تا بتونید به راحتی داخل پروژه خودتون ازش استفاده کنید. در ارتباط با بحث متریال دیزاین ما اینجا میتونیم توی وبسایت خودش توضیحاتش رو ببینیم. یک سیستم طراحیه که توسط گوگل درست شده و به شما اجازه میده تا برنامه‌هایی با تجربه کاربری کیفیت بالا برای خودتون بسازید. فرضاً تناسبات رنگ، تناسبات ابعاد و بقیه مواردی که میبایست ما تو بحث UI مون رعایت کنیم اینجا به تفکیک توضیح داده شده. اگر که علاقه‌مند به این موضوع بودین میتونین توضیحاتش رو اینجا به صورت کامل داشته باشین. خب برگردیم به کار خودمون. ما اینجا گفتیم پس هسته اصلی کار ما کیوی هست. یک پروژه کیوی در ساختار خودش دو بخش داره. یک فایل .kv ما داریم که بحث UI ما اونجا قرار داره، همون چیزهایی که مربوط به ظاهر اپلیکیشن ما هست، و یک بخش .py که منطقهایی که پشت این دکمه ها قرار میگیره رو هندل میکنه. بخش .kv مربوط به UI میشه، یعنی تمام اون چیزهایی که کاربر در ظاهر میبینه توی این بخش میبایست کداش نوشته بشه. فرضاً ما اینجا یک لیبل داریم که یوزرنیم نوشته شده، بعد یک اینپوت باکس هست که فعلا خالیه و لیبل بعدی پسورد، اینپوت باکس بعدی دکمه لاگین، اون بالا هم یک لیبل دیگه ای داریم پلیز اینتر یور یوزرنیم اند پسورد و یک لیاوت هم قرار داره که یک باکس لیاوته که اینها همشون روی اون قرار دارن. وارد سامانه هم بشیم میبینید که ما دکمه هایی که داریم اینجا رادیو باتم و اون بحث چک باکسی که داریم، دکمه هایی که وجود داره، اینها همه توسط همون فایل .kv
ایجاد شده و قرار گرفته توی پروژه ما. گفتیم فایل دات پای ما که هم کدای پایتونی ما داخلش قرار میگیره میان اون منطقی که کار ما داره رو هندل میکنه. فرضاً اینجا پروژه ما به جنگو و اتوکد قرار وصل باشه و یک سری عملیاتی رو با اینها انجام بده. ممکنه سوال پیش بیاد که از جنگو اینجا چه استفاده شده؟ برای بحث احراز هویت و مجوز دسترسی ما اینجا از جنگو استفاده کردیم. این باعث میشه که کارفرما بتونه کنترل کامل روی پروژه داشته باشه. فرضاً یک یوزر جدید اضافه کنه که بتونه لاگین شه به سیستم و سطح دسترسی رو برای اون یوزر کنترل کنه که بتونه به بخشی از کار دسترسی داشته باشه و بخشی از کار دسترسی نداشته باشه. اینجا دو تا مفهوم به وجود میاد: authentication و authorization. authentication به معنای احراز هویت و authorization به معنای مجوز دسترسی. اینا دو تا مفهوم جداگانه‌اند که جلوتر با هم دیگه اینا رو بیشتر بررسی خواهیم کرد. authentication یا همون احراز هویت مربوط میشه به همون یوزرنیم پسوردی که شما روزمره داخل بسیاری از سایت ها و اپلیکیشن ها ازش استفاده میکنید. اینجا احراز هویت شما انجام میشه و به شما اجازه داده میشه وارد سیستم بشید. فرض کنید ما یک فضایی داریم و شما میخواید وارد اون بشین. در بدو ورود از شما یوزرنیم و پسورد میخواد و اگر شما اینها رو به درستی وارد کنین به شما اجازه ورود داده میشه. ولی سوال اینجاست، حالا شما وارد اون فضا شدین، آیا به همه چیز دسترسی دارین؟ فرضاً اگه یک اداره رو در نظر بگیریم، بخش مالی، بخش اداری، بخش مدیریت و اونجا که ارباب رجوع میاد، هر کسی به هر جای دسترسی نداره. ممکنه من به برخی از اونها دسترسی داشته باشم و به برخی دیگه دسترسی نداشته باشم. اینجاست که مفهوم اتورایزیشن استفاده میشه یا هم مجوز دسترسی. جنگو برای اعمال اتورایزیشن میاد از یک ترفندی استفاده میکنه. افراد رو موقع ثبت نام عضو گروه‌های مختلف میکنه. ما گروه‌های مختلف میتونیم درست کنیم و افراد رو هنگام ثبت نام عضو هر کدوم از این گروه‌ها قرار بدیم. فرضاً ما میتونیم گروه منیجر داشته باشیم که مربوط به مدیریت ماست و افرادی که توی این گروه قرار دارن فرضاً میتونن به تمام دپارتمان‌ها یا زیرمجموعه‌های سیستم ما دسترسی داشته باشن. یا بخش دیگه‌ای به نام فاینانشال داشته باشیم که بخش مالی ما هست. شخصی که عضو این گروه هست نمی‌باید به تمام اسناد و مدارک ما دسترسی داشته باشه، فقط بخش مالی. پس ما به این صورت میتونیم گروه بندی های مختلف داشته باشیم و افراد رو از دسترسی های غیر مجاز منع کنیم و بهشون دسترسی های مجاز رو بدیم. این کار تو این پروژه توسط جنگو انجام شده و فارغ از اون سیستمی که پروژه روی اون اجرا شده، بخش پایتونی کیوی به کمک API ها این کار رو برای ما انجام میده. ارسال داده از پایتون به سروری که جنگو روش نصب هست توسط API ها انجام میشه و پاسخی که دریافت میکنه مطابق با اون تصمیم میگیره که دسترسی به شخص بده یا خیر. API ها رو بعداً توی جلسات دیگه به صورت کامل بررسی خواهیم کرد. یک روشیه که برای انتقال اطلاعات بین سیستم های کامپیوتری ازش استفاده میشه. فرضاً اینجا کامپیوتر لوکال ما محلی ما وقتی که میخواد از سرور جنگو اون استفاده کنه از API استفاده میشه. بعد از اینکه شخص احراز هویت شد و مجوز دسترسی صادر شد، حالا میبایست عملیاتش رو انجام بده. عملیات ما چی بود؟ اتوماتیک سازی یک سری پروسه ها داخل اتوکد. وقتی هر شخصی دکمه مورد نظر خودش رو میزنه، سیستم بررسی میکنه. اگر مجوز دسترسی داشته باشه، اون فایل اجرا میشه و اگر مجوز دسترسی داده نشده باشه، خطا برمیگردونه. تو این پروژه ما 3 تا عملکرد مطابق نظر کارفرما داشتیم که به صورت جداگانه عملکرد خاص خودشون رو دارن. داخل بخش پایتونی پروژه کیوی ما اینجا یک اسکریپت اصلی داریم. یک مین اسکریپت که برای هر 3 دستور اجرا میشه و متناسب با دستوری که اجرا شده اسکریپت های زیر مجموعه خودش رو فعال میکنه. فرضاً اگر عملیات شماره 1 رو کاربر فراخوانی بکنه، اسکریپت شماره 1 اجرا میشه و اگر عملیات شماره 2 اسکریپت 2 اسکریپت 3 و همینطور میتونه اضافه هم بشه. ولی ما اینجا فقط 3 اسکریپت داشتیم. این یک نمونه از کاربرد پایتون بود که همونطوری که دیدید
به خوبی تونست برای ما بحث مجوز دسترسی و احراز هویت رو انجام بده و یک UI، یک یوزر اینترفیس یا همون رابط کاربری ساده برای ما ایجاد کرد و همچنین در نهایت هم تونستیم باهاش عملیات اتوماتیک سازی داخل پایتون رو انجام بدیم. ما خیلی وارد جزئیات عملیات اتوکد نمیشیم. به لحاظ حفظ حقوق مادی معنوی که این پروژه برای کارفرما داره، فقط در همین حد ما به توضیح این پروژه اکتفا میکنیم. خوب و خوش باشی.